بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد. الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطاهرين، ولعنة الله على أعدائهم أجمعين. ينتقل تاكن سرمسون زكا كفونا ومسلمو جوانان نعمي خدمت ينوك سلام عرض بيت حضرت فاطمه زهرا فيقبي خطبه فدکی فراس بکلب کی حکمت جعل احکام شرعی حضرت فیقبوز بیان بنچی کسل مولد و ترک السرقتی ایجابا للعفتی خدای سحمزاد پو سرقت مبوز درسد کوچس پو ترک بوز درسد خدای سحمزاد پو چی فیلا ایجابا للعفه عفتنا پاک دامنی چمی نگان ایران تو وقتی کی نگان ایری حرم حرمزو سے پاک ملوس پانے امبونا نگان ایری شروسپان نا پاکی میوت مالکس سکیا نگان ایران خدای بندگی نه اطاعت باید پی توفیق من میچاچا لذا عفت شمینه پاک شمینه دامن پو سرقت مبوز درسد سرقت حرام بسد کوچاس پو خلاصه نگان که حرام بسد چیا نگان پاک دامن یوخس رنگ پاک دامن شمینه رنگ اختوا پاک دامن چانه شروس پاک حق دیون گاما پاک چاچا چانه خدای بندگی باید پی توفیق چاچا شروسپان حرامی که شخص پانه هم بوده این کس خدا چی بندگی بید شیطانی بندگی مید پا بیرمو میشاچا یون باید پی نسل کنن شیطانی چیجو پیروی بکنل دنچا دی خاطر لا حرامشی تنظر دوگذرسد خصوصا یکی از مصداق حرام سرقت اینده جنی مال داکت انسه کیون سزاید پالا سرقت درشین و حرم الله الشرک اخلاصا له بالربوبیه خدای سحمزاد پس خدا شریک ما کیون زرسد چیه خدا شریک ما کیون زرسد دربانه هم بنا حکمت پچین اخلاصا له بالربوبیه ربوبیت عالم پو خدای سحمزاد پو سی فرد ثابت یود ذر بمینگنه دی مقام پہ گھلے بمینگنه اخلاصا له بالربوبیت ربوبیت پو خدای فرد خالص شمینگنه ربوبیت رب زرچین مدبر له مربی تربیت ذربه تنگاتز تربیت ذربنا تدبیر و کن لزشین مربی ربوبیت دشین خدای سحمزاد پر رب العالمین ده رب العالمین ذربانه امبون عالمی تدبیر و کن پو عالمی مربی پو عالمی مدبر پو خدای سحمزاد پوین خدای سحمزاد پو دی عالم پی تدبیر بین یود گاه مستقیما خدای سحمزاد پو خورس و گاه بواسطه ملائکه فالمدبرات امرا خدای سحمزاد پہ امر کنی مدبرات تدبیر وکھن کن لچیجو نزگا غدر قرآن انکا سلمولتن لذا دی عالم پہ تدبیر وکھن پونگن ایلی سکھن اشیپا و خداوند سبحان خلاصا لذا خود دی تدبیر وکھن پو عالم تدبیر وکھن پو فقط خدا انذره اصل تدبیر وکھن پو کل تدبیر وکھن پو خدا انذر بود پہ کہ لبی مینگنا خدا لشریک مکھون زرست لذا دی عالم پہ غنی یری تدبیر وکھن پو خدا انذر بود پا کہ تو غنی یران چھوٹ نرک غنی یری زندگیانوک جامعیانوک فردی زندگیانوک جامعیانوک تمام مدبر پو عالمی مدبر پو خدا انذر بود پا کہ لبزس نارگنا دے وقت سے انہوں نے ایران چیزوں سے انجو حقیقت کا توحید درک چھتین غن ایران حقیقت کا غن ایران خدای معرفت حاصل سونسین خدا چھوتین دیو مچھوت پی کا مدبر عالم پو مدبر حقیقی پو خدای سحمزاد پو انذر بود پی کا انسان لا مشهود بکا انسان لمعرفت مسومی کا انسان گرفتار یعنی چیزوں سنجو فقس انده لذا تمام عالمینی حتی غتی فردی زندگیانو تدبیر وکن پا خدا انده لذا غنی ورنگ صحت لسنان صحت تدبیر پا خدا وکن این حقیقت یعنی مریض چنان دوت چکن پچین جو خدا این خداست تدبیر بس دوت چکچین خلاصا لذا سمنزا چسپو دکتری شیطه چسپو غنی رز دی دنیا تی مادی وسائل کل چسپو دو اب الله ان یجری الامور الا باسبابها
خدای ارسحمزاد پوز دی عالم پیانو امور کن اسبابی ذریعه کمیت پا خدای مشیت ینگ مغرق سید درول چک پا لیزا دی عالم پیانو گا لاشک نا مناسبت لا اسباب کتیو دی اسباب کنی ذریعه که درولین مدن اصل مسبب پو مسبب الاسباب پو اصل مدبر حقیقی پو سین دربانی امونا خدای ارسحمزاد پین دیونگان یران تمام زندگیانو مثلا دیونگان یری ذهنن کتو لوس نرک دی مقام پی کتونگان یران حفظ نارک نا دی عالم پوی تدبیر پو خدای ارسحمزاد پوز بینیوت زره دی وقت سنونگان ایران خدای ارسحمزاد پی معرفت نن خدای ارسحمزاد پی چوچاینیا لیزا دی حضرت عبدالمطلب سلام الله علیه فی زمانیانو ابرها خانه خدا شک پیونزده خانه خدا شک پیونزنا حضرت عبدالمطلب فی قلت سور ابراهی لشکر کن خانه خدا شک بیون سوزره حضرت عبدالمطلب فی قول هنگابون یاد بین دیر هنگابون چی بس یاد بین جور گفت یاد بین گفرز ابراهی رمق کنی اصنا حضرت عبدالمطلب سلام الله علیه فی قول هنگابون کن چی جو کنیز کیس خلاصه اشی بس کیز یا حرب بسه کربانه امون حضرت عبدالمطلب فی قول سور نبون کرد سوزره حضرت عبدالمطلب فی قول ابراهی اده فوجینی مثلا کپتن پیشیتی سون سنا کنتز نیر نبون یاری چی تقاضا یاد درزیز حضرت عبدالمطلب نی تقاضا پدوی این نیر نبون کن کنتز ریاب سیاد بین اشیب سگلو نیر نبون کن تون زربا یونس بن زربانی منو خونیس تعجب بس یران رئیس مکه این لو ها یران لیگ بزرگ این لو نچن خانه خدای سنگ پو شک بیونسنا یران خدای نام پی خلطو من دوک یریش نبون کنی چی جو خلطو دوک نچن دیگه تعجب شد مد یران خدای نام پی خلطو کی موچار گوش بذاره تقریبا خونیس استهزا بیستب بس بانه امبون حضرت عبدالمطلب شو پس کسر مزنا انا رب الابلی دی نبون کنی ظاهری تربیت پونا سوچانا کقچا پو خدا نی لغتن سیوت پانه امبونا نا ظاهری دی نبون کنی چیجو دیون ریابچاس پونا سوچاس پو دی اشی پین وللبیت رب یمنعه خانه خدا لاشی پیگیود مدبر چیگیود تدبیر وکن چیود دی اشی پاس چی بچنجو زغقچاین دیو حضرت عبدالمطلب فی اقبوز اساس علم توحید کا دی جملان دس کننده لذا حضرت عبدالمطلب فی اقبوز موحید حقیقی من لذا سوره فیل انکسل ملبمتر گیاب دا محقق سونده ها وقتی که ابراهی چیجو دی شمق کن اراده بس خانه خدا شک پیوم مانیم بنا که قرآن یانو یک سوره خلاصه نازل بسید دی کوئی اوده اراده سو پی باریانو دیو ناکام باید پی باریانو خدای ارسحمزاد تو سوره فیل زره بسم الله الرحمن الرحیم الم ترى کیف فعل ربک باصحاب الفیل آیا کنتس فکر وانه تا خدای ارسحمزاد پوزودش نبوین یعنی لنفوچه که جونه اون کن کن چی بس الم یجعل کیدهم فی تضلیل کوئی پلان پو خدای ارسحمزاد پوز نابود بس نقش بر آب بس نابود بس خلاصه تذلیل زرد نابود با کوئی پلان پو خداز نابود ما بس فارسل علیهم طیرا ابابیل ترمیهم بحجارت من سجیل فجعلهم كعصف معقول خدای ارسحمزاد پس پرندگان کا تے ذریعے کا دی پرندگان کن حکم بسه دی پرندگان کنی همچیان نگردوید کنگمان یا نرداره رکریوت من ها دیر دوان اشاره بانه بنا کنگما چی سنجو نابود سونس خدای اراده اینده ها چی سندر بانه بنا چلکا نتسخ سندرود خلاصه گویا فکما نتسخ سن چلکا نتسخ سن سنیومی اوده سنیومی اندوگنا کرو یا نصب و فینگ بانه بنا اوده فکمه که تبدیل چچینا کوئی اوده رگون رگیب نه اوده دوان فوق بانه بنا روح کن کوئی گر سونس جو بین سے جہنم سونس رگون اوده چلکان سغل چیجو اوگز میت کن سغل سیک چیجو فقن سون خلاصه دین مدبر عالم خلاصه دول دلت ربوبیت من یران آدیا ترپوین خلاصه
اسباب طبیعی کا عمل و چسپودی وظیفه دینیگین من اصل انو مدبر پچینجو خدا شسپوت پالا تدبیر عالم بکن پولیزا. یکی از شؤون مدبر جعل قانون انده، قانون الهی چوس خدای سمزات و نازل بسنگان یرنگا دی چوس پو شؤون مدبر الهی. لذا دی چوس پو خدای چوس سمسه دی که عمل کا تو وزدس نارگ نا دو خدای تدبیر انده. لذا دی چوس پی مو با مو خداست تدبیر بسنگان یرنگا نازل بسین. لذا دو تدبیر عالم ده ذات پی لخت گوید کنی ده ذات پس تدبیر بسین ده. مثلا دو حلال دو حرام دو جائز دو ناجائز در خن کنگما دو یکی از شؤون ربوبیت الهی. لذا من یرنگا خدای سحمزات پی لشریک مکون زرچست پو خدای ربوبیت پو خدا سیفرس اخلاص شبینین. اگر ربوبیت پو خدا سیفرس کا تو من یرنگا خالص این در باید پیدی مقام پکل حفظ نارک نده وقتیانو خدای دی ربوبیت پونا مدبریت پولا قبول چندرک مو با مو نیرس خدای دستورات کنی که چیشا چنجو عمل باید پی توفیق سچین. دکن حضرت فاطمه زهرا فقط کسال مولد ده فاتقوا الله حق تقاته دی خدا پی کی مدبر عالمینن ربوبیت عالم ده ذات پی لخت گیوتن ده ذات اقدس الهی پو لکنتس فرهیز بشیک ده ذات پی دستورات کنی که عمل بشیک حق تقاته ده چی کنتا قدرت نیت پی حساب پو گه حساب چی کنتی قدرت یانو و ده ذات اقدس الهی پولا تقوانن دستورات خدای کا عمل با گنجائش سو میں حساب پو نین میں حساب پو خلاصا گا چنتا قدرت چک گا حساب چی کھنتیانو قدرت و استطاعت جو ندے حساب پو خدا لچی بشک جو کھنتیز تمنین بشک و خدای سحمزات پہ فرمانی کا درول شک ولا تموتن الا وانتم مسلمون. کھنتن دنیا تکنا شی شک مگر ان کی خدای سحمزات پہ بارگاہ انک تسلیم سو سمت پا دی مدبر عالم پس حفظ تنس کنی دی دستور کن کنتی فلاح نا بهبودی میگنه اینا دی ذات پی احکام نا نسبت ل دستورات نا نسبت ل کنتن تسلیم سونسمت پا مسلمون در بنا تسلیم در این تسلیم چاچس پو ایمان بچگان بالاترین اسلام بالمعنى الاعم شد اسلام بالمعنى الاخص شد یا مسلمون در بنا اسلام بالمعنى الاخص این تسلیم در این کما اینکه قرآن یانوان اسلام به معنی تسلیم من که موصده حضرت ابراهیم علی نبینا و آله و علیه السلام شقص کسال مولد کرمنا اسماعیل باریان ربنا وجعلنا مسلمین لک و من ذریتنا امتا مسلمتا لک. خدایا نانا اسماعیل فیقو یری ذات پی بارگاہ نک تسلیم چکن کنشیدن قرار تم و نی ذریتی هیتن امت چی گرس قرار تم ده امت کنیری ذات پلا تسلیم چکن. لذا مقام تسلیمی که کنتن خدای سحمزات پی بارگاہ کنن نسبت لکنتن حفظ زر نکسال مولد و اطیعوا الله فیما امرکم بهی و نهاکم عن. شؤون ربوبیت الهی ده امر نهی و چسبو تسلیم علامت چین در بانی امون خدای سحمزات پلا تسلیم شاید پی علامت و اطیعوا الله فیما امرکم بی خدا از ده چی امر بستن ده اطاعت بز و نهاکم عنه خدا از ده چی کنتن نهی بستن ده شیطن کنتز نهی بز گوک یعنی خدای ارسحمزات بز نهی بس کن کن خدای ارسحمزات بز امر بس کن کن اطاعت بز دیو چین در بانی امون علامت تسلیم خلاصا دکنا فراشی یان فراشی کی کسل مولد فإنه انما یخشى الله من عباده العلماء. دی قرآن دی آیت پہ کن اقتباس من چک حضرت فاطمه زهرا فقص کسل مولد خدای سحمزات پہ خوف یاد کن کن فقط دسو چکنین کن عالمینم عالم زربن دیانو اصطلاح لفظ کنزرمن مراد پو علماء کا العلماء مراد پو العلماء العالم بالله یا العلماء بالله وهم الذين يعرفون الله سبحانه باسمائه وصفاته وافعاله. علماء زربنا خدای معرفت داد خدای ذات پہ صفات نم اسماء کنی کا افعال خدای افعال کنی کا علم یاد
افعال کنی که علم و زربانی هم بنده تدبیر افعال خداوند متعال ده عالم یان تدبیر بکن پو خداوند متعال انزری دی که علم چچس بود افعال خدایی که چی سونسین علم سونسین مدبر عالم خدا انزری دی تمام عالم یان یاد پی دی تدبیرات کنی خدای طرف نه انزری به که علم چچس پو خدای سمزات پی افعال که علم سونسین دیوت کن کن چی درچین جو عالم درچین نه اینکی اصطلاح مثلا یاد یاد کنی که مراد من لذا خدای سحمزاد پی دی معنای معرفت پو که عالم یا نک تدبیر وکن پو عالم یا نک نقش یاد کن پو نیل دم چکن اشی پا انزره دی علم پو که دسو یاد نا اصطلاح قرآن یا نک اصطلاح احادیث یا نک دیول چی درچین جو عالم درچین زره نا دینا خوری علم پی حساب پو مطابقت پو عمل کتبا نرک دیول قرآن از عالم درچین لذا ممکن این دی علم پو عوام الناس چیزو دک باید پالا خوری ذات قدوس پو نسبت الله نی مدبر پو نی تدبیر بکن پو نی زندگی تمام ذرات نن تمام خبر یاد کن پو نی ذات قدوس پو لذا نه دی ذات قدوس پو لتسلیم یاد زره دی شخص پو عالمین و دی خدای سحمزاد پی فرمانی که کس دی اعتقاد پی شخص عمل کتو بز دسناره نا کن عالم زر درچین لذا امام صادق فی قس کسل ملوت العالم من یصدق فعل قوله فعله عالم ده سوچک پوین کوئی سپرا نن تم پو برابر یود سپراو خدا نه پیغمبر اسفرا زره نه دینا خدا نه پیغمبر زسکن اسفری که خورسن عمل بید خدا چکفر یود زره نه مدبر عالم پو خدا این زره نه دینا زسکن اسفری که خورسن چیجو عمل بید عملی شکل انو گیم کرن مدبر شس بمید کرن چی خلاصه نز بس نش چوشک زر بمیدن بلکی دینا زرکن اسپری که عملی میدان یانو کس خدای سحمزاد پچیجو مدبر که تو شیز دست نارگنا انما یخش الله من عباده العلماء فقط خدا لجیکس کن علماء این زربانی هم بنا عالمی کی خدای معرفت یوتن خدای صفاتی خدای افعالی و خدای سحمزاد بگه اطمینان یاد کنی ده اشخاص کن که دون عالمینن دون خدا لجیکشین لذا خدا لجیکس باید پالسنن لا و ده خدای معرفت چار باشین ده خدای معرفت چان خدا لجیکشین خدای معرفت گتو چچین دی عالم پیانو نقش یاد کن پو مدبر پو عالم سترلکن پو چی اجتماعی چی فردی زندگی این تمام عالم یان نقش یاد کن پو نیده لد چکن خالق پوین لذا دی ذات قدوس پی حکومتی شیطنونا نتنگا سوچک فیرول چانین چمن زری دی که علم یاد نا نیده خدا پی قانون پولا تسلیم سونسه خدا لا جیک سے نانه ایرس چی بچین در بانه هم بنا خوف چچاسین خدای دستوری که عمل واقعی پی نصیب توفیق چچاسین انشاءالله خدای سحمزاد پس نتنگنگ مل خدای معرفت سونسه خدای بندگی واقعی پی نصیب توفیق چچده باشید